احتمالا قبلا بارها اسم سبک سوم شخص یا اول شخص رو شنیدید و تا حالا صدها بازی از این دوتا سبک رو تجربه کردید. ولی چرا چیزی به اسم بازی‌های سبک دوم شخص نداریم؟ و اگه داریم به چه سبک بازی‌هایی میشه گفت دوم شخص؟ خب واسه اینکه جواب این سوال بذار خیلی ساده رو بدیم، فکر می‌کنم اول باید مشخص کنیم که اول شخص، دوم شخص و سوم شخص در از چی هستن. به پوینت آف ویو یا نقطه دید اون فرد یا چیزی که توی داستان داریم تجربهش میکنیم میگن شخص. مثلا اگه داستان رو داریم از دید اون فرد به طور مستقیم تجربه میکنیم، از اون داستان حالا چه فیلم و چه بازی رو داریم به صورت اول شخص تجربه میکنیم. اگه به جای اینکه بازی رو به صورت مستقیم تجربه کنیم، اون رو از بیرون و زاویه دوربینی که خارج از دید مستقیم شخصیتی که کنترل میکنیم، یعنی به طور مستقیم از چشای خودش نیست، اون بازی سوم شخصه. البته خیلی از بازی‌ها هستن که شاید میشه هم به عنوان اول شخص دونستشون و هم سوم شخص، و این بیشتر بستگی به این داره که شما چجوری بهش فکر میکنید. مثل بازی‌های ایزومتریک یا استراتژیک که میشه بهشون به دو جور نگاه کرد. از یه نظر پلیر توی اون سبک بازی‌ها یه نفر یا شخصیت رو کنترل نمیکنه، ولی چون داره چند تا شخصیت رو از بیرون کنترل میکنه، پس سبکشون سوم شخص حساب میشه. ولی از یه نظر دیگه هم میشه بهش نگاه کرد که مثلا توی بازی سبک استراتژیک و مشابهش، پلیر داره بازی رو از دید خودش که فرمانده اون گروه تحت کنترلشه، یا مثلا یه خدا که روی همه چیز دید و کنترل داره تجربه میکنه. پس این سبک بازی ها از نظر منطقی اول شخص به حساب میان. ولی همه این بحث‌های منطقی به کنار، پس بازی‌های دوم شخص چی هن؟ و چرا تا حالا همچین سبکی رو تجربه نکردیم؟ در کل از اونجایی که اول شخص میشه من، پس دوم شخص میشه تو. یعنی شخصیتی که من پلیر دارم عملی رو روش انجام میدم، مثلا بهش شلیک میکنم. ولی برای اینکه بشه بازی رو از دید دوم شخص تجربه کرد، دوربین باید در اصل به جای اینکه شخصیت پلیر رو نشون بده، از دید کسی باشه که شخصیت پلیر داره باهاش فعل و انفعالی رو انجام میده. مثلا دوربین باید از دید اون کس یا اون کسایی باشه که شخصیت پلیر داره بهشون شلیک میکنه. نمیدونم یکم پیچیده شد، ولی کلا این تعریف تکنیکی همچین بازیایی میشه. خب حالا که تعریف بازی دوم شخص رو میدونیم، آیا اصلا همچین سبکی ممکنه و میشه تجربهش کرد یا اینکه نه؟ جوابش آره است و احتمالا خودتونم قبلا همچین بازیایی رو تجربه کرده باشید، فقط چون بهش فکر نکردید متوجهش نشدید. مثلا احتمالا خیلیاتون قبلا بازی اوی اوتو که شرکت هیز لایت استودیوز تو سال 2018 منتشر کرد و بازی کرده باشید. داستان بازی راجبه دوتا زندانیه که تصمیم میگیرن از زندان خسته شدن و دوتایی از زندان فرار میکنن. بازی بخش کوآپ خیلی جالبی هم داره که اگه دوست ندارید بازی و تنهایی و با یه همراه هوش مصنوعی تجربه کنید، میتونید ازش استفاده کنید و بازی رو با یکی از دوستاتون بازی کنید. توی این مود تصویر بازی از وسط به دو بخش تقسیم میشه و اینجوری میتونید توی طرف دیگه تصویر بازی رو از دید شخصیت دوم بازی ببینید و کاراکتر خودتون و تعاملی که با اون میکنه رو از دید اون تجربه کنید و کنترلش کنید. ولی خب از اونجایی که دوربین بازی در اصل به صورت سوم شخص است و از چشمای اون شخصیت دوم نیست، نمیشه اینو یه تجربه دوم شخص واقعی حساب کرد. واسه اینکه بتونید یه بازی دوم شخص واقعی رو تجربه کنید، بعد بازی 28 پیکسل بعد رو بازی کنید که یه بازی زامبی با استایل گرافیکی پیکسلی و شبیه پلی‌استیشن 1 که توی اون نقشه مأمور سوات رو بازی میکنید که داره سعی میکنه از شهر فرار کنه و بازی رو فقط از دید زامبیایی که دورتونن و میخوان بکشنتون میبینید و مجبورید اونجوری بازی رو تجربه کنید. بعد به سختی باید بتونید شخصیتتون رو کنترل کنید، چون هر کدوم زامبی‌ها رو که میکشید، دوربین زاویه‌اش عوض میشه و میره روی دید یه زامبی دیگه که داره تعقیبتون میکنه. خب بچه‌ها، اینم از تعریف بازی‌های دوم شخص و اینکه در از چی هستن. حتما لایک و ساب یادتون نره. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشید.